با سلام به کانال دنیای فیزیک و شبیه سازی خوش آمدین. این ویدیو چهارمین ویدیو از مجموعه آموزشی شبیه سازی دینامیک مولکولی با استفاده از نرم افزار لمس هست. در ویدیوهای قبلی ما در مورد مفاهیم پایه‌ای دینامیک مولکولی صحبت کردیم و نرم افزار لمس رو معرفی کردیم و کاربردهای اون رو توضیح دادیم. همچنین نحوه نصب و اجرای اون رو در سیستم عامل ویندوز به صورت قدم به قدم توضیح دادم که در بالا میتونین لینک مربوط به ویدیوهای آموزش نصب این نرم افزار در سیستم عامل ویندوز رو ببینین. در این ویدیو ما میخوایم یک شبیه سازی انجام بدیم و یک فایل اینپوت ساده بنویسیم، اون رو اجرا کنیم و در نهایت نتیجه شبیه سازی رو با استفاده از نرم افزار اوویتو مشاهده و بررسی کنیم. در شروع هر شبیه سازی شما اول باید یک سیستمی رو تعریف کنین که قدم اول این هستش که مشخص کنین که سیستمتون 2 بعدی هست یا 3 بعدی و بعد جعبه شبیه سازیتون چه شکلی داره، چه تعداد اتم میخواید که داخل این جعبه قرار داده بشه و برهم کنش بین اتم ها به چه صورت باشه. در این ویدیو ما سیستمی که میخوایم شبیه سازی کنیم یک سیستم لنارد جونز ساده هستش. جعبه شبیه سازیمون یک مکعبی هست که طول هر ضلع اون 20 واحد کاهش یافته است و میخوایم 1000 اتم داخل این جعبه قرار بدیم. برهم کنش بین اتم ها با استفاده از پتانسیل لنارد جونز تعریف میشه که ما اینجا از پتانسیل لنارد جونز 12.6 استفاده میکنیم. این پتانسیل 2 تا پارامتر داره، اپسیلون و سیگما، که اپسیلون واحدش از نوع انرژی هست و عمق چاه پتانسیل رو بهمون نشون میده و قدرت برهم کنش 2 تا ذره رو بهمون نشون میده که چقدر هست و سیگما هم قطر هر کدوم از این اتم هایی هست که داخل جعبه قرار دادیم. در این رابطه که پتانسیل لنارد جونز رو نشون میده، R فاصله بین 2 اتم هست. پس ما باید در فایل اینپوتمون اول جعبه رو تعریف کنیم، بعد اتم ها رو توش ایجاد کنیم و بعد مشخص کنیم که نوع برهم کنش ها به چه صورتیه. قدم اول برای نوشتن فایل اینپوت این هستش که ما بیایم واحد رو مشخص کنیم. با استفاده از دستور یونیتس ما واحد لنارد جونز رو انتخاب میکنیم چون سیستممون سیستم لنارد جونز هست. با استفاده از دستور دایمنشن میایم مشخص میکنیم که ابعاد سیستم 3 بعدی هست. اگر اینجا 2 قرار بدین ابعاد سیستم 2 بعدی میشه و بعد از اتم استایل استفاده میکنیم تا استایل ذراتی که داخل جعبه قرار دارن رو مشخص کنیم که اتمیک هستن یا مولکول هستن، با هم پیوند دارن یا ندارن، که در اینجا استایلی که ما استفاده کردیم اتمیک هست و در این استایل ذرات فقط میتونن موقعیت مکانی داشته باشن و موقعیت مکانیشون هم در طول زمان میتونه تغییر کنه، ولی اتم ها ساختار داخلی دیگه ندارن و بنابراین حرکت چرخشی نخواهند داشت. بعد از اون باید سیستم رو تعریف کنیم، جعبه شبیه سازیمون رو. تو این مرحله از دستور ریژن استفاده میکنیم. یک منطقه ای رو بهش یه اسمی میدیم به نام باکس که شما هر اسمی دوست داشتین میتونین براش انتخاب کنین و بعد میگیم که میخوایم فرم این منطقه به صورت بلاک باشه، یعنی یه مکعبی باشه که در راستای محور X ضلع اون در X پایین 0 و X بالای 20 قرار گرفته باشه، یعنی در رنج
x بین 0 تا 20 قرار بگیره و ضلع مربوط به محور ایگرگش هم در بازه 0 تا 20 باشه و ضلع مربوط به محور زد جعبه هم در موقعیت بین 0 تا 20 در راستای محور زد قرار داده بشه. و بعد از اون در دستور Create Box استفاده میکنیم و میگیم که این باکس رو برامون بسازه. باید حتما اینجا آیدی که برای Create Box استفاده میکنیم دقیقا آیدی باشه که برای ریژن استفاده کرده بودیم. و بعد عدد 1 هم نشون میده که ما فقط یک نوع اتم داخل این جعبه شبیه سازی داریم. بعد از اون دستور Create Atoms رو استفاده میکنیم و میگیم این اتم هایی که فقط یک نوع دارن رو به صورت رندوم داخل جعبه که اسمش باکس هست بریزه. چه تعداد اتم؟ 1000 تا اتم. و بعد این عدد 1 2 3 4 5 هم یک عدد سید بهش گفته میشه که تولید اعداد تصادفی میکنه برای ما و به طور رندوم میاد 1000 تا نقطه داخل جعبه شبیه سازیمون تعریف میکنه و به هر نقطه یک اتم اختصاص میده. بعد از اون با دستور مس میایم به هر اتم یک جرمی نسبت میدیم. در اینجا ما گفتیم که اتم هایمون که اگر نوع 1 هست جرمشون رو 1 در نظر بگیر. مرحله بعدی تعریف پتانسیل برهم کنشی بین ذرات هستش که ما میتونیم از دستور پیر استایل استفاده کنیم و نوع پتانسیلمون که لنارد جونز بود رو انتخاب کنیم. اینجا لنارد LJ/کات استفاده شده و یک عدد 2.5 داریم که نشون دهنده شعاع کاتاف هست و بعد دستور پیر کوئفیشنت رو داریم که توی این دستور ما میگیم که برهم کنش بین ذرات نوع 1 با ذرات نوع 1 از نوع لنارد جونز باشن با پارامترهای برهم کنشی اپسیلون و سیگمایی که 1 در نظر گرفته شده. این پارامترهای برهم کنشی اپسیلون و سیگما میتونن تغییر کنن یا شعاع کاتاف اینجا میتونه تغییر کنه که من در ویدیوهای مربوط به پتانسیل های برهم کنشی این شعاع کاتاف رو بیشتر براتون توضیح میدم. بعد از مرحله تعریف پتانسیل برهم کنشی میرسیم به مرحله تنظیم پارامترهای شبیه سازی. توی این مرحله میتونیم از دستوراتی مثل ولاسیتی، تایم استپ، ترمو، مینیمایز و فیکس استفاده کنیم. با استفاده از دستور ولاسیتی ما میتونیم سرعت‌های اولیه‌ای رو به هر اتم نسبت بدیم. در این دستور کلمه اول نشون میده که این دستور روی همه اتم ها اعمال میشه. کرییت نشون دهنده این هستش که سرعت ها به صورت تصادفی ایجاد میشه و عدد 1 هم در اینجا دمای سیستم رو نشون میده، یعنی سرعت ها باید طوری تنظیم بشن که دمای سیستم 1 باشه و این عدد هم یک عدد رندوم هست که هر عددی میتونه باشه غیر از 0 و باید مثبت و اینتیجر یا صحیح با هم باشه که از این عدد ما استفاده میکنیم برای تولید یک توزیع سرعت کاتوره‌ای. تایم استپ گام زمانیمون هست که در اینجا 5000 تعریف کردیم ولی خب عددش میتونه تغییر کنه و با استفاده از دستور ترمو ما میایم به لمس میگیم که در چه گام های زمانی کمیت های ترمودینامیکی رو برای ما توی ترمینال یا تو فایل لوگ ثبت کنه. در واقع اینجا عدد 1000 انتخاب شده که نشون دهنده این هستش که هر 1000 تایم استپ این کمیت ها سیو میشن.
اما با توجه به اینکه ما اتم ها رو به صورت رندوم داخل جعبه شبیه سازی قرار دادیم، ممکنه که بعضی از اتم ها خیلی به هم نزدیک باشن یا در موقعیت های ناپایداری قرار گرفته باشن. به همین منظور ما باید بیایم انرژی سیستم رو مینیمایزش کنیم و سیستم رو به یک حالت پایدارتری برسونیم. در مرحله بعد باید انرژی مینیمایزیشن انجام بدیم. با استفاده از دستور مینیمایز میتونیم این کار رو انجام بدیم. ولی چرا این مرحله مهم هستش؟ برای اینکه ما در قسمت سیستم دیفینیشن اتم ها رو به صورت رندوم داخل جعبه شبیه سازی ریخته بودیم. این باعث میشه که بعضی از اتم ها خیلی به هم نزدیک باشن و نیروهای بین اونها خیلی بزرگ بشه و انرژی سیستم به یک حالت ناپایدار برسه و باعث بشه که شبیه سازیمون هم ناپایدار بشه و حتی جعبه شبیه سازی منفجر بشه. پس ما از دستور انرژی مینیمایزیشن استفاده میکنیم، از دستور مینیمایز استفاده میکنیم تا بتونیم انرژی سیستم رو به یک حالت پایدارتری ببریم. در این دستور عدد 10 به توان منفی 4 و 10 به توان منفی 6 رو برای حد دقت به ترتیب انرژی و نیرو استفاده کردیم. این اعداد قابل تغییر هستن و بعد از اون عدد 100 رو میبینین که در واقع به نرم افزار میگه که تکرار این الگوریتم مینیمایزیشن رو چند بار انجام بده و عدد 1000 هم نشون میده که حداکثر تعداد محاسبه انرژی و نیرو چقدر باید باشه. پس دستور مینیمایز تا وقتی ادامه پیدا میکنه که یا سیستم به تعادل برسه یا به محدودیت هایی که ما تعریف کردیم برای انرژی و نیرو اون محدودیت ها برسه. و اگر ما این مرحله مینیمایزیشن رو انجام ندیم نمیتونیم به نتایجی که به دست میاریم اطمینان کنیم. در مرحله بعد ما بتونیم که روی دمای سیستم یا روی فشار سیستم یا هر دوتاش یک کنترلی داشته باشیم که در اینجا ما میخوایم سیستم رو جوری کنترل کنیم که تعداد ذراتمون تغییر نکنه، حجم سیستم هم تغییر نکنه و دمای سیستم هم روی 1 باشه. برای انجام این کار ما از یک دستور به اسم فیکس استفاده میکنیم. فیکس NVT در واقع به ما کمک میکنه که دمای سیستم رو کنترل کنیم و اون رو ثابت نگه بداریم. این دستور فیکس NVT میتونه مثل یک ترموستات عمل کنه و دمای سیستم رو روی یک مقدار مشخصی نگه داره. پس اینجا توی این دستور فیکس که ما بهش آیدی 1 دادیم میگیم که در مورد همه اتم ها این قید رو نگه بدار که دمای اولیه و نهاییشون روی 1 قرار داده بشه. اینجا تمپ مخفف تمپریچر دما هست و این عدد 1 دمای اولیه و عدد 1 بعدی دمای نهایی رو نشون میده. 500 هم سرعت واکنش ترموستاتمون رو نشون میده. بهش میگن تی دمپ که اگر کوچیک باشه سریع دما رو تنظیم میکنه و اگر بزرگ باشه آرومتر دما رو تغییر میده. بعد از اینکه پارامترهای شبیه سازی رو مشخص کردیم باید بریم قسمت آوتپوت یا خروجی هایی که مد نظرمون هست از این شبیه سازی به دست بیاریم. خروجی های مختلفی میشه از لمس گرفت ولی یکی از اینها یک فایلی هست به نام دامپ که با استفاده از دستور دامپ میتونین این خروجی رو از شبیه سازی بگیرین که این دستور چی میگه بهمون؟ میگه که
بیا برای تمام ذرات موقعیت x و y و zشون رو هر 100 تایم استپ توی یک فایلی به نام dump.xyz بریز. بعد از اینکه شبیه سازی تموم میشه ما این فایل دامپ رو میتونیم استفاده کنیم توی اوویتو نحوه حرکت ذرات رو ببینیم. همچنین میتونیم یک فایل ریستارت بسازیم، یعنی بگیم که بعد از گذشت چه مدت زمانی یک فایل ریستارت برای ما بنویس که ما بتونیم توی شبیه سازی‌های بعدیمون ازش استفاده کنیم. در واقع وقتی این فایل ریستارت نوشته میشه شما میتونین بیاین شبیه سازیتون را از این نقطه که تموم شده بود دوباره شروع کنین. و در نهایت دستور ران رو داریم که توی این دستور مشخص میکنیم که برای چه مدت زمانی این شبیه سازی ران بشه. خب بیایید الان یک فایل اینپوت درست کنیم، تمام اون دستورات با اعدادی که گفته بودم رو داخلش قرار بدیم. من این کار رو قبلا انجام دادم برای اینکه وقتمو نگیره. در واقع شما میتونید یک کلیک راست بکنین تو قضیه نیو تکست داکیومنت اینجا ایجاد کنین و بعد اسمش رو هم بذارین این دات اگزمپل یا هر اسم دیگه که میخواین، ولی اولش این بذارین یک نقطه و بعد اسمی رو که خودتون دوست دارین براش انتخاب کنین و بعد دستوراتی که من گفته بودم اونجا رو به ترتیب مرحله استپ 1 2 3 4 5 و 6 رو تمام دستورات رو اینجا قرار بدین. من زمان شبیه سازی رو 50,000 در نظر گرفتم. این رو سیو میکنم. برای اینکه اینو بتونیم ران کنیم همونجوری که توی ویدیوهای مربوط به نصب و اجرای نرم افزار لمس براتون توضیح دادم، میتونین توی نوار ابزار بالا اینجا یک کلیک کنین، کل مسیر آبی میشه و CMD رو بنویسین. وقتی CMD رو میزنین یه ترمینال به این صورت براتون باز میشه. توی این ترمینال تایپ میکنین LMP یک فاصله میندازین و علامت منفی رو اینجا تایپ میکنین این و بعد اسم فایل اینپوتتون رو می نویسین. اینتر رو میزنین. شبیه سازی در حال ران شدن هست و چون زمان کمی هم من بهش داده بودم 50,000 تایم استپ، این خیلی زود تموم میشه. فایل هایی که براتون ایجاد شده، اینجا یک فایل دامپ براتون ایجاد شد، همونجور که توضیح دادم یک فایل ریستارت براتون داده توی زمان 50,000 که براش تعریف کرده بودیم و یک فایل لوگ بهتون داده که توی این فایل لوگ تمام جزئیاتی که تو صفحه ترمینالتون بود اینجا سیو شده که بهتون میگه که خب چند تا اتم تولید شده، 1000 تا اتم وجود داره توی یک created orthogonal box، توی یک باکسی که مکعبی هست و از 0 تا 20 در راستای محور x قرار داره، از 0 تا 20 در راستای محور y و از 0 تا 20 در راستای محور z و بعد پتانسیل برهم کنشی، قسمت مینیمایزیشن انرژی اینجا انجام شده و بعد در نهایت قسمت ران اصلی که با استفاده از دستور ترمو استایل که بهش گفته بودیم که در هر 100 گام زمانی بیاد کمیت‌های ترمودینامیکی رو برامون سیو کنه. همونجور که می‌بینین دما، تمپریچر، انرژی بر واحد مول، انرژی کل و فشار رو برامون به صورت بای دیفالت به صورت از پیش تعیین شده
سیو کرده در هر گام زمانی 100 تایم استپی، یعنی در زمانهای 100 200 300 که در واقع بازه زمانیشون با هم به اندازه 100 گام زمانی تفاوت داره. اینا رو برامون سیو کرده. حالا در ویدیوی بعدی میبینیم که چطور میتونیم این قسمت رو حتی تغییر بدیم تا کمیت‌های ترمودینامیکی که خودمون میخوایم رو برامون بنویسه و نه این کمیت‌هایی که از قبل براش تعریف شده. بعد از اون میتونیم از نرم افزار اوویتو استفاده کنیم و فایل دامپی رو که ساخته شده رو باز کنیم و حرکت ذرات رو در طول اون بازه زمانی شبیه سازی شده مشاهده کنیم. برای این کار فایل دامپ رو میندازیم داخل نرم افزار اوویتو. اوکی رو میزنیم. اتم ها رو اینجا دارین مشاهده میکنین. برای اینکه جعبه شبیه سازی رو هم ببینین میتونین گزینه Generate Bonding Box رو انتخاب کنین تا باکس شبیه سازی هم برای شما نمایش داده بشه و بعد این رو میتونین پلی کنین و به این ترتیب حرکت اتم ها رو مشاهده کنین. پس به طور کلی در این ویدیو دیدیم که چطور میتونیم یک فایل اینپوت برای یک سیستم ساده‌ای مثل لنارد جونز بنویسیم، اون رو اجرا کنیم و بعد نتیجه این شبیه سازی رو در اوویتو مشاهده کردیم. در ویدیوی بعدی میخوایم که پارامترهای مختلف این شبیه سازی رو تغییر بدیم و ببینیم که چه تأثیری روی رفتار سیستم میذاره. مثلا اگر که به جای اینکه اتم ها رو به صورت کاتوره‌ای تو جعبه شبیه سازی قرار دادیم، اگر اونها رو به صورت منظم بچینیم چه اتفاقی میفته، یا اگر دمای سیستم رو تغییر بدیم چه اتفاقی میفته. پس در ویدیو بعدی هم با ما باشین تا با هم جزئیات بیشتری شبیه سازی کنیم. اگر از این ویدیو هم خوشتون اومده و براتون مفید بوده ممنون میشم که اون رو لایک کنین و کانال من رو هم سابسکرایب کنین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خداوند میسپارم.